چطور بفهمیم آلت تناسلی یک مرد تجربه‌های سکسی زیادی رو داشته؟ چند وقت پیش یک ویدیو درباره 12 نشونه واژنی که نشون میده زن با بیش از 100 مرد رابطه داشته ساختم و خیلی مورد توجه شما دوستان قرار گرفته بود. لینک ویدیو رو برای دوستانی که ندیدن میذارم ببینید. حالا یکی از دوستان پرسیده بودن چطور میتونیم بفهمیم آلت تناسلی یک مرد چقدر تجربه جنسی رو داره. امروز میخوایم درباره این موضوع داغ با هم صحبت بکنیم. آیا نشونه‌هایی هست که به ما بگه او در روابط جنسی چقدر فعال بوده؟ به نظرتون میشه با یک نگاه این رو فهمید؟ نظرتون رو برامون بنویسید. سلام، مریم هستم. من ویدیوهایی رو میسازم که به شما کمک میکنه بهترین رابطه جنسی و عاطفی زندگیتون رو داشته باشید. لطفاً با ساب و لایکتون ازمون حمایت بکنید. با من همراه بشید. همتون رو دوست دارم. قدرت و مدت نوز آلت تناسلی. مردایی که روابط فعال و مکرر دارن معمولاً نوز قوی تری رو دارن و میتونن مدت زمان بیشتری رو با نوز حفظ بکنن. یعنی این وقتیه که یک مرد تجربه بیشتری در روابط جنسی داشته باشه به احتمال زیاد توانایی بیشتری رو در نوز داره و میتونه در شرایط مختلف عملکرد بهتری رو نشون بده. یک مطالعه که در ایتالیا در سال 2017 انجام شد به این نکته اشاره کرده بود که فعالیت‌های جنسی مداوم میتونه کیفیت نوز رو بهبود بده. این یعنی هرچه بیشتر یک مرد رابطه جنسی داشته باشه احتمالاً میتونه در ایجاد و حفظ نوز بهترم عمل کنه. پس اگر دیدید مردی میتونه نوز قوی تری رو داشته باشه و مدت زمان بیشتری رو به حالت نوز حفظ بکنه، شاید این نشونه از تجربیات بیشترش در روابط جنسی باشه. اما همیشه یادتون باشه که هر فردی شرایط خاص خودش رو داره و این موضوع به تنهایی نمیتونه همه چیز رو توضیح بده. اندازه و قطر آلت تناسلی. وقتی میگیم اندازه و قطر آلت تناسلی، خیلی از مردا فکر میکنن این ویژگی میتونه نشون دهنده تجربیات جنسیشون باشه. یعنی اگر مردی فعالیت جنسی بیشتری داشته باشه احتمالاً تغییراتی در اندازه آلتش دیده میشه. چطوری؟ به خاطر اینکه وقتی یک مرد به طور مکرر رابطه جنسی داره تحریکات مداوم و افزایش خون رسانی به آلت میتونه باعث بشه که آلتش بزرگتر بشه. جالب این هستش که یک تحقیق در آمریکا در سال 2015 نشون داد مردانی که سابقه جنسی بیشتری رو دارن معمولاً تغییراتی رو در اندازه آلتشون تجربه میکنن. پس اگر یک مرد رو دیدید که آلت بزرگتری رو داره شاید این واقعا نشونه یا تجربیات زیادش باشه. البته باید یادمون باشه که این موضوع به تنهایی نمیتونه همه چیز رو توضیح بده، چون عوامل دیگه هم وجود داره که در این قضیه تأثیر داره. وجود زخم و نشونه‌های آسیب. اگر به آلت تناسلی یک مرد نگاه کنید و زخم یا نشونه‌های آسیب دیدگی رو ببینید این میتونه نشونه‌ای از تجربیات سکسی زیادش باشه. حالا ممکنه بگید چطوری این امکان داره؟ بعضی از مردان در طول روابطشون ممکنه دچار آسیب‌هایی بشن که این آسیب‌ها میتونه ناشی از تجربیات شدید یا تعاملات غیر متعارف با شریکای جنسی باشه. مثلا اگر یک مرد به طور مرتب در روابط جنسی فعال باشه و از تکنیک‌های مختلف استفاده کنه احتمالاً این فشار میاره و این استحکاک زیاد باعث میشه که زخم‌ها یا نشونه‌های خفیف در اون به وجود بیادش. البته نباید فراموش بکنیم که این زخم‌ها لزوماً به معنای مشکل جدی نیستن و
ولی میتونن نشون دهنده فعالیت‌های جنسی زیادش باشن. تحقیقات هم نشون میده که مردایی که تجربه‌های سکسی بالاتری رو دارن معمولاً بیشتر در معرض چنین آسیب‌های قرار میگیرن. پس اگر زخم یا نشونه‌های آسیب رو دیدید، به احتمال زیاد این مرد در دنیای روابط جنسیش خیلی فعاله و تجربه زیادی رو داره. ممنونم که با ما هستی و به دنبال بالا بردن کیفیت زندگیت هستی. واقعا به جای درستی اومدی. ویدیوهای ما میتونه برات مفید باشه. یادت نره سابسکرایب بکنی و زنگوله کنارش رو هم بزنی. لایک هم بکن عزیز من. حالا بریم برای ادامه ویدیو. شکل آلت تناسلی. مردایی که با چندین شریک جنسی رابطه داشتن ممکنه به دلایل مختلفی تغییراتی رو تو شکل آلت تناسلیشون ببینن. مثلا انحنای آلت تناسلی میتونه به خاطر نوع تحریکات با شریک‌های مختلف به وجود بیاد. این تغییرات تو شکل آلت میتونه نشونه ای از فعالیت‌های جنسی مکرر باشه. یه تحقیقی در سال 2016 انجام شد. به بررسی انحنا و شکل آلت پرداخته بودش. مردهایی که بیشتر تجربه داشتن تغییراتی رو در شکل آلتشون رو دیده بودن و مشاهده میشد. این تحقیق نشون میده که تجربیات مختلف جنسی میتونه تاثیر زیادی رو روی شکل و حالت آلت بذاره. بنابراین اگر دیدید آلت یک مرد انحنا داره یا به شکل خاصی در اومده، ممکنه این واقعا به تجربیات جنسی او برگرده. رنگ پوست آلت تناسلی. مردایی که به طور مکرر رابطه جنسی دارن معمولاً ممکنه تغییراتی رو در رنگ پوست آلت تناسلیشون ببینن. این تغییرات ممکنه ناشی از تحریکات مکرر و خونرسانی زیاد به ناحیه آلت تناسلی باشه. وقتی که یک مرد به طور مکرر رابطه جنسی داره، افزایش جریان خون به این ناحیه میتونه باعث بشه که رنگ پوست آلت تغییر بکنه و تیره‌تر یا قرمزتر بشه. تحقیقی که در استرالیا در سال 2012 انجام شد نشون میده مردایی که روابط جنسی بیشتری رو دارن بیشتر تغییرات رنگ پوست رو تجربه میکنن. این تغییر رنگ ها میتونه شامل تیره شدن پوست به خاطر افزایش خونرسانی یا حتی بروز لک های قرمز و کبود به خاطر تحریکات مکرر باشه. پس اگر شما تغییر رنگی در آلت یک مرد دیدید، ممکنه این واقعا نشونه ای از فعالیت های جنسی بالاش باشه. اما یادتون باشه که تغییر رنگ ها همیشه نشونه ای از تجربیات جنسی نیستش و ممکنه به دلایل دیگه هم اتفاق بیفته. حالت و انعطاف پذیری آلت. مردایی که به طور مرتب روابط جنسی دارن معمولاً آلتشون رو به صورت طبیعی انعطاف پذیرتر و قویتر احساس میکنن. این به این معنی هستش که به دلیل تجربیات مکرر آلت تناسلیشون توانایی بهتری برای رسیدن به نعوذ و حفظ اون داره. تحقیق در آلمان در سال 2020 نشون میده که مردایی که فعالیت جنسی بیشتری رو دارن از نعوذ قویتری هم برخوردار هستن. پس اگر یک مرد آلتش انعطاف پذیر و قوی به نظر میرسه، ممکنه این همون تجربیات جنسی زیادش باشه. پاسخ به تحریکات جنسی. مردایی که در این زمینه تجربه بیشتری رو دارن معمولاً به تحریکات جنسی بهتر و سریعتر واکنش نشون میدن. چرا؟ چون این مردا با انواع مختلف تحریکات آشنا هستن و به خوبی میدونن چطور باید از بدن شریکشون لذت ببرن و این رو به بهترین شکل ممکنم اجرا میکنن.
تحقیقی که در فرانسه در سال 2022 انجام شد نشون داد مردانی که تجربه بیشتری رو دارن معمولاً توانایی بهتری رو در تشخیص و پاسخ به تحریکات دارن. این یعنی وقتی با یک مردی طرف هستی که به تحریکات خوب واکنش نشون میده، احتمالاً به دلیل تجربه زیادیه که در سکس داره. به عبارت دیگه مردان با تجربه تر میدونن چطور با موقعیت ها کنار بیان و مدیریت بکنن و از تکنیک های مختلف هم استفاده بکنن تا هم خودشون هم شریکشون لذت ببرن. طرز صحبت و رفتار در مورد روابط جنسی، این مورد هم میتونه نشونه از تجربیات جنسیشون باشه. مردانی که به راحتی از تجربه های جنسی خودشون صحبت میکنن و اطلاعات خوبی رو در این زمینه دارن معمولا نشون میده که در این زمینه فعالتر بودن. این مردم معمولاً به خوبی میدونن که چه چیزی در روابط جنسی مهمه و چه عواملی میتونه باعث رضایت بیشتر بشه. یه تحقیق در دانمارک در سال 2019 نشون داد که مردانی که راحت‌تر در مورد روابط جنسی صحبت میکنن معمولاً تجربه بیشتری رو در این زمینه دارن. بنابراین اگر مردی در مورد این مسائل با شما خیلی باز و راحت میاد صحبت میکنه، احتمالاً تجربیات بیشتری رو داره. به نظرتون چه نشونه های دیگه ای میتونه نشون بده یک مرد چقدر تجربه جنسی داره؟ نظراتتون رو برام بنویسید. فراموش نکنید لایک کنید، همینطور سابسکرایب هم یادتون نره. شاد باشید.